ما چند نوع افسردگی رو میشناسیم؟ افسردگی چند نوع است؟ یا هم اجازه بدین بگویم که افسرده ها به چند نوع دیده میشن؟ چند رقم افسرده را دیدین؟ یا افسردگی به چه شکل و به چند شکل است؟ این سوال است و مورد است و بحث است که امروز میخوایم رویش اشاره داشته باشیم. بله دوستان، از لحاظ وضعیت یا بگویم که شدت افسردگی به سه نوع است: افسردگی خفیف، متوسط، شدید. اما از لحاظ انواع و اشکال یا شکلها و نوع ما میتونیم افسردگی را به شکل احتمالی و کلی در نوع یکی پای دیگه بنامیم. اول افسردگی مجور، ماژور یا عمده و اساسی است. یک نوع از افسردگی است. دو، افسردگی دیستایمیا، مداوم، بلند مدت یا افسرده خویی است. فردی که همیشه خوی افسردگی داره. سوم، افسردگی پس از ولادت یا زایمان است. این هم یک نوع از افسردگی است. در افراد علل خصوص در زنان بسیار زیاد است و میتونیم بگوییم که تقریبا در بسیاری از زنان عام است. اکثریت از زنان این را تجربه میکنند. چهارم هم افسردگی عاطفی فصلی است یا موسمی است. بعضی از افراد و اشخاص با تغییر موسم، با تغییر فصل، مثلا با آمدن خزان، با آمدن بهار، با آمدن زمستان دچار افسردگی میشه. مثلا تحقیقات جدید میگه که 15 میلیون آمریکایی هر سال دچار افسردگی زمستانی میشن. پنجم هم افسردگی تیپیک یا بگویم غیر معمول است. این نوع افسرده ها یعنی معمول نیست و هیچ شبیه زیاد نیست و اکثریت از روانشناسا این نوع افسردگی را وقتی میبینه و کمی هم اگر زیاد تجربه نداشته باشه و کار درمان را زیاد نکرده باشه، حتی شک دیگه اختلالات را سرش میکنه. مثلا شک اختلال پارانویا، شک اختلال اسکیزوفرنیا، شک گاهی اوقات بایپولار دو قطبی و مرزی یا باردرلاین، این اختلالات را هم سر شک میکنه. نوع ششم افسردگی سایکوتیک یا روان پریشانه است یا بگوییم که افسردگی روان پریشی. این هم یک نوع از افسردگی است. هفتم افسردگی دو قطبی است که گاهی اوقات این افسردگی مستقل هم به بررسی گرفته میشه به عنوان یک اختلال مستقل، یک اختلال متفاوت که امروزه و در بحث‌های جدید این اختلال دیگه جدا از اختلال افسردگی به بررسی میشه. اگر شما دوستا باید داشته باشین، ما در نخستین برنامه‌های افسردگی و سلسله افسردگی روی این مسئله بحث کردم. من فکر میکنم اولین برنامه بود که گفتم افسردگی طیفی از اختلالات است. زمانی که ما میگیم طیفی از اختلالات، در اونجا است که بازی دو قطبی را هم گاهی روانشناسان در قالب امو طیف یا امو جمع یا گروه مندازن. نوع هشتم هم نوع ملال پیش از قاعدگی نام داره که گاهی بعضی از روانشناسا این اختلال را اختلال زایمان، اختلال حاملگی، اختلال عادت ماهوار و یا امی قاعدگی نام میمونه، ولی زیاد که مشهور است به نام اختلال ملال پیش از قاعدگی یادآور میشه. ایرا یک عده از روانشناسان در نوع از اختلالات افسردگی میاره، یعنی یک نوع اختلال افسردگی را میدانه. آخرین نوع هم و آخرین افسردگی هم افسردگی موقعیتی است، یعنی زمانی که شما به یک موقعیت میرین یا از یک موقعیت میرین دچار اختلال افسردگی میشین. ممکن
کمی ورخطا شده باشین دوستا که این ما نفهمیدیم، بالاخره فقط یک لیست بود، گفتی و میری. اینطور نیست دوستا. این لیست را که من از افسردگی ها گفتم، یک به یک به این افسردگی ها میپردازیم و علائم هر کدامش با شما دوستان شریک خواهد کردم و برای شما این مورد و مسئله باز خواهد شد. در این بحث به همه عزیزان علل خصوص روانشناسان عزیز ما که کار درمان را پیش میبرن، روانشناس هسته، توجهشان از زیاد میخوایم جلب شود. چون ما در انواع افسردگی گاهی اوقات در تشخیص دچار مسئله میشیم و اگر این مورد و این بحث یعنی این انواع افسردگی کمی بیشتر باز شوه و دانسته شوه، ما در تشخیص زیاد دچار مشکل نخواهد شدیم.